خلاصه لایکس ها فراموش نشه. این همش مارکیچه است. فکر نکنی که عربیه خیلی کرده. خب همش مارکیچه است. کی گفت چربیه؟ غلط بکن و گو همش گوشتی لامصب. افسانه این چیه؟ توته. چقدر بزرگه؟ همش توته؟ همش توته. خیلی توته. آره توته، خیلی توته. اینقدر توته که از شکمت فهمیده میشه حامله باشی. Here I come. این الان تبلیغ لباسه. داداش یا ما اشتباه میبینیم یا شما اشتباه میکنید. اون چیزی که وسط باد کرده بیشتر به نظر میرسه که تبلیغ کورس مصنوعی باشه تا لباس. دوست داری پارتنر آینده‌ات ورزشکار باشه یا ورزش کلا نکنه؟ معتاد باشه. معتاد باشه؟ بله. اینم یه دیده. میگم داداش عجولانه تصمیم گرفت. تو هم بهش فرصت میدادی عینکاشو برداره به بیرون یه نگاهی بندازه ویو رو داشته باشه. اون وقت دیدش عوض شد. سلام عزیزای دلم، شبتون بخیر. فردا قراره براتون پست جدید بذاریم. لایک و کامنت یادتون نره. سلام عزیزان گلم، روز و شبتون بخیر. الان پستو گذاشتم، لایک یادتون نره وگرنه کنمون میکنم تاقتون. ببین داداش، با این که هیچ تغییری نکردی فقط اخلاقتو عوض کردی، میگن دختره خودکشی کرده. حالا ببین تغییر کنی چی میشه. ببین ما نمیدونیم اون حرکتا که تو ذهنشه اما نمیتونه اجرا کنه. حیف. من وقتی ببینم یه نفر اشتباهی در حق من میکنه، ظلمی میکنه یا هر چیزی، ولی بعداً میفهمه اشتباهشو جبران میکنه، من 100% اون آدمو میبخشم. خب و اصلا فراموش میکنم داستان. ولی از 6-7 ماه پیش تا الان چی جبران شده؟ وای وای وای، تو هنوز پیگیری، بیخیال نشدی. ایسان اسلامی خدا بهترم کنه، خدا نجاتت بده. میگم عربای دبی رو که بخشیدی دیگه. بابا یه دقیقه وایسا، یه شماره است دیگه، یه دقیقه وایسا. با این سنت خجالت نمیکشی افتادی دنبال من؟ سن که مهم نی، مهم دل آدمه. دنبال ناموس من افتادی؟ مگه هر کی تو خیابون رد میشه ناموس توئه؟ آره ناموس منه. آره خواهر منه. می‌خواستم ببینم کی تو خیابون مزاحمش میشه. مردی که آی نزن. آقا چند بار باید بگیم با کلیه خالی محتوا نسازیم. حالا چی به چیه، کی به کیه، کی
What is the first word that comes to your mind when you look at me? I might regret this. ببین الان به این نتیجه رسیدم که آجی ما خیلی بدبختیم. جدی میگم خیلی بدبختیم. حالا تو فکر اینم اینو چجوری میکنن؟ حیف نیست، اینو باید خورد. منم رامتین لاکچری کراش یه ملتم. ببین داداش من کامنتاتو خوندم. کامنتات اینجوری نمیگه، بیشتر رو مخ ملت. زندگی برای خودت سخت نکن، پاکش کن، برو پی کار زندگی تا ملت مجبور نشده اون کاکولای عروس هلندی رو خشکه بکنن. امروز یه مشتری داریم که باسنشون کاملا اتو کشیده شده، یعنی صافه. هی بابا ولش کن، ضایعش نکن، جوونه، آبروداری کن زن. ما دیدیم صاف مثل کف دست. حالا تو کداری بهمون چی سودی رسوندی؟ آقا امروز اومدیم کف فلا. دختری که پرسینگ نداشته باشه ورودش به فلا ممنوعه. اومدیم پیش فاطمه پرسینگ. تمام این پرسینگا و میکرودرمال رو بدون درد و خونریزی میزنه. میگم هی میگین زگیل، منظورتون از زگیل باید همینا باشه ها. دیدی شناختم؟ من موندم شما رو چجوری واقعا دوست پسرتون با بدون پرسینگ گردنتون میگیرن. من که اصلا آدم حساب نمیکنم دختری که پرسینگ نداره رو. برو بلند شو اتاق نوکرتم. منم میمالمت بیا. میشه من برم خونمون؟ وایسا ستایی با هم میریم. عشقم ببینیم کی پرسینگ نداره گوشاشو ببریم. نه من میخوام میریم الان من چجوریمه؟ من یعلی بیمه، من جنگی بیمه، من گسیلا بیمه، من سرشناس بیمه. بعد میگن چرا جوانا ازدواج نمی کنن؟ خب با کدوم رفتار اینا؟ با کدوم قیافه اینا؟ با کدوم اخلاق اینا؟ آیا از اینا مادر در میاد؟ نمیدانم. من حال ادامه دادن ندارم صادقانه. چندش خدا بس دیگه. خجالت بکش مرد گنده، حرمت اون سبیلا رو نگه دار. تو الان باید زاهدان و اصله ترانزیت میکردی، اون وقت اومدی به خاطر 4 تا لایک و فالوور تو اینستا غیر میدی. ما هم باید بیایم کامنت بدیم آقا این زن بچه اینه داره که بهش بگن نکن زشته، بعد آبروداری کن مرد. یه کلیپ راجع به من بذار، شلوار تو بکش بالا، ادای منو در بیار، مسخره کن، موفق میشی. میگیره کارت، چون گرفته کارشون این کارو کردن. داداش خدا از ما نگذاره که مسخره کنیم. ما داریم اشتباهی که کردی رو برا خط میکشیم. شما چقدر هزینه روی عملای زیبایی صورتتون انجام دادی؟ کی گفته من عمل زیبایی انجام دادم؟ من به این نچرالی نمیبینی؟ یعنی شما هیچ عملی روی صورتتون انجام ندادی؟ نه خیر، تا حالا هیچ عملی انجام ندادم. تنها کاری که میکنم یه رژ لب میزنم. خدا منو همینجوری نقاشی کرده، نیازی به عمل ندارم. میگم اگر واقعا منظورت از نقاشی خدا اینه، پس واقعا به دکتر نیازی نداری. تو به توبه کردن نیاز داری. توبه کن تا به جای نقاشی کپی شده اصلی برگردن. یک بد. بسیار. یعنی شما اصلا پاتون رو تا حالا تو کلینیک زیبایی نذاشتید برای صورتتون؟ نه خیر، تمام دکترای زیبایی تو دایرکت منم میگن تشریف بیارین کلینیک ما کار زیباییتون انجام بدین. منم میگم من نیازی ندارم. میگم بیا مدل ما شما، میگم من نیازی ندارم. من کیم کارداشیان ایرانی تازه بهترش هستم و خوش استایل تره. من تو هر مهمونی که وارد میشم تمام دخترها پارتنراشونو برمی‌دارن و میرن، چون میدونن که عاشق من میشن. ببین این نشد، واقعا نشد. کیر کارداشیان ایرانی، تو دکتر برو. تو توبه بشو نیستی، دکتر برو، دکتر لازمه.
گرچه ما میدونیم میری، ولی خب این بار از عمل زیبایی برعکسشو انجام بده تا بیشتر تو قیافت ریده شی. بعد یه سال کشورهای خارجی برای چی میگن؟ برای مدل الگو برداری از صورتتون؟ کلا از فیسم، از استایلم، از همه سر تا پا. شما کسی هم داری داخل زندگیتون که خاطرخواد باشه، خیلی بخواد شما رو بهش زنگ بزنی بگی میخوام ازدواج کنم؟ من دارم ازدواج میکنم. ازدواج میکنی؟ بله. تو رو خدای کارو با من نکن. وای حسین کشته شد. میدونی من عاشقتم، میمیرم واسط. نفسای من به نفسای تو وصله. ازدواج کنی من خودمو میکشم. خفن ترین و خوشگل ترین دختر ایران. خواهش میکنم ازدواج نکن. متاسفم برات، این فقط یه چالش بود. میخواستم ببینم نظرت چیه در مورد اینکه من ازدواج کنم. خدا من هر شب وایساتو گوش میدم. داداش تو از جون ما چی میخوای؟ تو اینو رو از کجا پیدا میکنی؟ نکنی ولمون کن تو رو خدا. تو اون جغی رو نگاه کن. البته که بهش احتیاج داری، وگرنه باید بری سراغ گلنار، سوار گلنار شی. بچه ها آخر ویدیو رسیدیم، خیلی تخریب کردیم ما. چی میگی؟ خدا عاقبتمون بخیر کنه. لایک فراموش نشه تا بیشتر با هم آشنا شیم دیگه.